تا وقتی که انسان زنده است نفسش و روحش با بدن درگیره. وقتی که از دنیا بره این درگیری قطع میشه. بدن برای خودش میفته و روح هم برای خودش و نفس در جای خودش قرار میگیره، یعنی در همون جایی که بوده. ولی همین که این بدن، وقتی که این بدن در قید حیات هست، خواهی نخواهی نفس با او درگیره، یه مقداری از توانش صرف این بدن میشه. سر درد بگیره نفس درگیر در سردرد میشه، دل درد بگیره درگیر در دل درد میشه، قلب درد بگیره درگیر در او میشه. هر کدام از اعضاء بدن که مورد آسیب قرار بگیرد، خواهی نخواهی نفس نسبت به او توجه پیدا می کند. این توجه نفس نسبت به اون مورد او را از اون توان کم می کند، پایین میاره، چون درگیری داره. وقتی درگیری داشته باشه نمیتونه اون حرکت خودش رو داشته باشه، اون ارتکاز و توجه رو طبعا نمیتوانه داشته باشه، یه مقداری صرف این میشه. لذا در اینجا این قضیه هست، وقتی که انسان اضافه بر اون مقداری که احساس نیاز میکند، اضافه بر او وقتی که غذا بخورد، اون درگیری که نفس پیدا می کند با معده و با جهاز هاضمه موجب بشود که از اون توان فکری او کم بشه. لذا شما بعد از یک غذای سیری که بخواید بخورید میبینید یه مسئله ریاضی رو نمیتونید حل کنید، فکرتون نمیکشه. وقتی که یه غذای سیری بخورید اضافه بر او، کتاب وقتی که مطالعه میکنید میبینید اون دقت کافی رو ندارید، اون تیزی رو ندارید، اون حدتی را که باید صرف حل این مسائل و بیرون آوردن این معانی بشه، اون را میبینید از دست میدید. این برای این است که نفس الان درگیر هضم اینه، درگیر هضم غذاست. این میشه چی؟ این میشه حماقت. حمق یعنی کمبود عقل. این عقل است که میاد و اون تیزی و اون دقت را به انسان عطا می کند. وقتی که این مسئله تکرار شد و هی قضا پشت قضا و هی تنقلات بعد از تنقلات در بین روز امثال ذالک هی اینها زیاد شد، کم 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 اون حالت قبلی تبدیل به یک حالت بلاهت فعلی میشه. اون حالتی که انسان اون مسائل را وقتی که قبلا بهش میگفتن یه مطالبی را میفهمید، یه نتایجی خودش به دست می آورد، یه استنتاجاتی میکرد، الان بهش میگن همینطوری بر مثل دیوار با آدم نگاه میکنه. این مال چیه؟ اون حالت عوض شده، اون فهمی که داشته تغییر کرده، اون تیزی که به قول مرحوم آقا میفرمودن بعضیا رو هوا حرف آدمو میزنن، رو هوا، یعنی همین که نگفته میره به اون مسئله میرسه، تیزه. وقتی که انسان به این حال بیاد، اگه تو چشش هم نگاه بکنی میگه چی؟ از اون هوا زدن و سایر مسائل گذشتن هیچی گذشته، آدم تو چشش هم نگاه میکنه، حرف هم میزنه، میگه عجب، خب بله بسیار خب. این چیه؟ این عوض شده، کم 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 اون جنبه عوض شده، اون حال نفس نسبت به این قضیه عوض میشه، کم کم، یه دفعه هم پیدا نمیشه، یواش یواش. یعنی وقتی که اون نفس میاد خودش را از مرتبه وساطتی و از مرتبه ارتباطی و رابطه‌ای بر میگرداند
و به جای اینکه به نظر وساطت نگاه کند و واسطه قرار بدهد این قضا را برای رشد خودش جنبه استقلالی میدهد، این حالت کم کم خود نفس را هم برمیگرداند، خود نفس را هم متوجه این جهت ظاهر می کند و وقتی که نفس متوجه جهت ظاهر شد طبیعی است که از اون جهت باطن صرف اون کنارگیری می کند و فاصله پیدا می کند نسبت به او.